نمی کنه در این دنیا چه کسی هستی، جایی که هر کس نقش خود را می آموزد، جایی که سایه ها در دشت پنهان می شوند، جایی که هر کس نقش خود را می آموزد. کلمات چون پرندگان در قفس پرواز می کنند، در آنها نوری نیست تنهامه، در پس زمین این شبکه ابدی. من با خودم تنها میمانم، مهم نیست در این دنیا چی کسی بسی، جایی که هر کس نقش خود را می‌آموزد. کلمات غریبه، افکاری در یک خط تیره و شرطی سنگین بر روحم. تو غریب آینه میچرخانی، گویی در قفس قدم تو نقشه آنها، نگاه تو ترس آنها و حتی در روشن‌ترین نشانه آنه ها سقوطشان را برایت می آورند. اما من همه این نقاب ها را می درم، قلبه های سایه هایشان را می سوزانم. در میان خاکستری روزها، در میان ناله های هوای بد، من انتخاب می کنم که قوی تر باشم. مهم نیست من در این تار چه کسی هستم، جایی که همه میخواهند سرنوشت شوند. همه جا فقط نقشه هاست مثل نیمه ها، اما راه من آن را خواهم یافت. اگر فردا همه چیزم شود مانند برف در بهار، یا افهم دانان است که جهان خواهد آموخت که این بار من چه کسی بودم.